در سالهای اخیر مجموعه‌ای از نشانه‌ها، اظهارات تلویحی فرماندهان، تغییرات در نقشه‌های صنعتی و حتی الگوهای بودجه‌ای دفاعی ایران ذهن تحلیلگران بین‌المللی را به سمت احتمال وجود یک پروژه کاملاً محرمانه در داخل صنایع هوایی کشور حرکت داده است. پروژه‌ای که برخی آن را سایه ایران و برخی دیگر پرنده خاموش می‌نامند، اما در میان تحلیلگران داخلی با عنوان غیررسمی پروژه فوق محرمانه پرنده پنهانکار ایرانی شناخته می شود. هدف احتمالی این پروژه دستیابی به یک پلتفرم کم سطح مقطع راداری است، پرنده‌ای که بتواند شکاف موجود در معماری بازدارندگی ایران را پر کند و کشور را در ردیف معدود تولید کنندگان جهانی جنگنده‌ها یا پهپادهای رادارگریز قرار دهد. ما ساختیم و این هم یکی از نمونه‌هاش. هرچند تا امروز هیچ تصویر رسمی، هیچ رونمایی علنی و حتی هیچ اشاره مستقیم از سوی مسئولان منتشر نشده است، اما انباشت شواهد غیر مستقیم و قرائن فنی این تصویر را تقویت کرده که شاید ایران در حال کار بر روی یک پرنده پنهانکار با ماهیتی کاملا متفاوت از آن چیزی باشد که تا امروز دیده ایم. در تحلیل نخست می توان به 3 شاخه اصلی اشاره کرد که کارشناسان را به سمت فرضیه فعال بودن این پروژه حرکت داده است. نخست، توسعه سریع مواد مرکب پیشرفته و رزین‌های جاذب امواج رادار در چند سال اخیر. دوم، جهش توان ایران در طراحی آیرودینامیک پلتفرم‌های بدون دم، بالهای پرنده و ورودی‌های هوای اس شکل. و سوم، افزایش عجیب سکوت رسانه‌ای در بخش‌های از صنایع هوایی که سابقاً خروجی‌های خبری بیشتری داشت. این 3 عنصر در کنار هم زمینه‌ای می‌سازند تا احتمال وجود یک برنامه مخفی در سطح فوق سری افزایش یابد. در لایه فنی، اگر بخواهیم مشخصات احتمالی چنین پرنده‌ای را بازسازی کنیم، باید به مجموعه‌ای از فناوری‌ها توجه کنیم که ایران در یک دهه اخیر به صورت پراکنده معرفی کرده است: توسعه رادارهای کوچک مقیاس، سامانه‌های ناوبری اینرسی بسیار دقیق، تولید موتورهای توربوجت سبک با مصرف سوخت کمتر، ساخت مواد جاذب امواج در باندهای C و X و آزمایش الگوهای پروازی کم صداتر. همگی بخشی از پازل یک پلتفرم پنهانکار را تشکیل می دهند. وقتی این قطعات کنار هم قرار می گیرند، حتی اگر نسخه اولیه این پروژه یک جنگنده تمام عیار نباشد، احتمال شکلگیری یک پهپاد رزمی پنهانکار بسیار بالا می رود. بسیاری از تحلیلگران معتقدند ایران ابتدا به دنبال یک UCAV یا به اصطلاح یوکاو رادارگریز خواهد رفت، زیرا پیچیدگی فنی آن در مقایسه با یک جنگنده سرنشیندار بسیار کمتر است و با ظرفیت صنعتی موجود سازگارتر به نظر می رسد. اما جذابترین قسمت این ماجرا شواهد غیر مستقیمی است که گاهی از سخنان مقامات یا تغییرات محیطی پایگاه‌های هوایی به دست آمده است. طی سالهای اخیر چندین بار به طور ناگهانی بخش‌هایی از برخی پایگاه‌های مهم کشور بسته یا ساخت و سازهای جدید در آن آغاز شده است. ساخت و سازهایی که معمولاً با ساخت آشیانه‌های بزرگ و دارای پوشش جذب امواج همراه بوده است. این رفتار مشابه اقداماتی است که آمریکا پیش از پرواز آزمایشی B2 و چین پیش از رونمایی J-20 انجام می‌داد. در فضای تحلیل نظامی چنین تغییراتی معمولاً نشانه تحرکات مربوط به آزمایش‌هایی است که نمی‌خواهند حتی از دید ماهواره‌های تجاری لو برود. از سوی دیگر چندین مقام نظامی در اظهاراتی کوتاه اما پرمعنا از پروژه‌هایی که فعلاً رسانه‌ای نشده‌اند سخن گفته‌اند. این جمله در ظاهر می‌تواند بسیار کلی به نظر برسد، اما وقتی همراه با سایر شواهد دیده می‌شود
وزن بیشتری پیدا می کند. مسئله زمانی جالب تر می شود که بدانیم ایران طی سالهای اخیر به سمت طراحی پلتفرم هایی با بدنه یک پارچه کامپوزیتی رفته است، فناوری که پیش نیاز تمام پرنده های پنهانکار امروزی است. ترکیب این موضوع با توسعه نرم افزارهای شبیه ساز جریان هوای پیچیده که یکی از بخش‌های حیاتی طراحی سطوح پنهانکار است، احتمال یک پروژه بزرگ را جدی‌تر می‌کند. دریافت سیگنال‌های غیر مستقیم از تمرینات راداری نیز بخش دیگری از پازل است. گزارش‌های غیر رسمی نشان می‌دهد برخی تمرینات ناگهانی راداری در سال‌های گذشته به طور ویژه روی شکار اهداف RCS پایین متمرکز بوده‌اند، اهدافی که گفته می‌شود توسط پهپادهای خاصی شبیه سازی می‌شدند. چنین تمریناتی معمولاً زمانی انجام می‌شوند که سامانه‌های دفاعی باید برای مواجهه با یک تهدید واقعی آزمایشی آماده شوند. پرسش اساسی این است: آیا اهداف RCS پایین همان پرنده پنهانکار ایرانی بودند که برای آزمایش وارد میدان شدند؟ در جواب باید گفت در حوزه طراحی محتمل‌ترین الگوی پرنده پنهانکار ایرانی یک بدنه بال پرنده با ورودی هواهای کاملا مخفی و کابین کوچک یا بدون کابین بسته به نوع مأموریت است. بال پرنده علاوه بر کاهش سطح مقطع راداری از نظر ساخت و تعمیر نیز سازگاری بیشتری با امکانات داخلی دارد. همچنین احتمالاً لبه‌های حمله و فرار بدنه با زاویه‌های شکسته و هندسه چند وجهی طراحی شده اند، مشابه چیزی که در F-117 دیده میشد، اما با فناوری‌های روز نرمتر و ارگانیکتر خواهد بود. وجود چنین هندسه‌ای در پروژه قاصدک و کوثر دیده نشده، اما در برخی نمونه‌های تحقیقاتی که هرگز رسانه‌ای نشدند، نشانه‌هایی از این نوع طراحی گزارش شده بود. در بخش پیشران، اگرچه ایران هنوز به موتورهای توربوفن پنهانکار سطح بالا دست نیافته، اما امکان استفاده از ورودی‌های هوای S-شکل با کانال کشی داخلی برای پنهانسازی پرای کمپرسور وجود دارد. این فناوری در دهه اخیر چندین بار در مدل‌های تحقیقاتی ایرانی دیده شده است. همچنین کاهش گرمای خروجی موتور با فناوری‌های ساده‌تر نیز قابل اجراست و نیازی به دسترسی به آلیاژهای فوق پیشرفته ندارد. همین ترکیب می‌تواند سطح پنهانکاری حرارتی قابل قبولی ایجاد کند. اما چرا ایران باید به دنبال چنین پروژه‌ای برود؟ پاسخ در معماری امنیتی منطقه نهفته است. با ورود ترکیه به پروژه TFX، توسعه ناوگان F-35 در کشورهای همسایه و حضور پهپادهای پنهانکار آمریکایی در اطراف ایران، نیاز به یک ابزار بازدارنده با توان نفوذ عمیق و پایدار بیش از هر زمان دیگر احساس می شود. یک پلتفرم پنهانکار می تواند مأموریت‌هایی مثل شکار رادارهای دشمن، نفوذ در عمق بدون درگیری مستقیم، حمله نقطه‌ای به مراکز حیاتی و حتی جمع‌آوری اطلاعات بدون شناسایی را انجام دهد، چیزی که در سطح استراتژیک تأثیر بسیار زیادی دارد. قسمت جذابتر سناریو احتمال وجود نسخه دوم این پروژه است، نسخه‌ای که شاید به یک جنگنده سبک پنهانکار منجر شود. هرچند بعید است ایران در کوتاه مدت به چنین مرحله‌ای برسد، اما برخی مستندات نشان می‌دهد مطالعات مفهومی آن انجام شده است. طراحی‌های سه‌بعدی غیررسمی که گهگاه در دانشگاه‌ها دیده می‌شود، نشان از علاقه و پیگیری این موضوع دارد، گرچه نمی‌تواند این داده ها را به طور مستقیم به پروژه اصلی ارجاع داد، اما میتوان آن را نشانه‌ای از جهتگیری کلی در حوزه هوایی دانست. نکته مهم در تحلیل این پروژه میزان محرمانگی است. حتی در داخل ساختار دفاعی ایران نیز لایه‌بندی هایی وجود دارد که تنها تعداد بسیار معدودی از افراد به برخی برنامه‌ها دسترسی دارند. این همان سطح محرمانگی است که پروژه های بزرگی مثل موشک خرمشهر،
پهپادهای شاهد یا سامانه باور 373 در مراحل اولیه داشتند. بنابراین اگر واقعاً پرنده پنهانکار ایرانی در مرحله نمونه سازی یا آزمایش‌های مقدماتی باشد، کاملا طبیعی است که هیچ اطلاعاتی از آن منتشر نشده باشد. در نهایت پرسش بزرگ این است: آیا این پروژه واقعاً وجود دارد؟ پاسخ قطعی ممکن نیست، اما کنار هم قرار گرفتن شواهد امکان وجود آن را بیش از یک فرضیه تخیلی نشان می دهد. اگر چنین پروژه‌ای واقعاً جریان داشته باشد، می تواند معماری قدرت هوایی منطقه را در دهه آینده تغییر دهد و ایران را وارد باشگاه محدود کشورهایی کند که توانایی ساخت پلتفرم‌های پنهانکار بومی را دارند. حتی اگر محصول نهایی از نظر فناوری به پای F-22 یا B-21 نرسد، دستیابی یک پرنده پنهانکار بومی حتی در سطح میان رده جهشی استراتژیک محسوب می شود. تمام این نشانه ها از توسعه مواد جاذب گرفته تا تغییرات پایگاه ها، از پیشرفت در آیرودینامیک تا گزارش های تمرینات راداری مانند قطعات پازلی هستند که تصویری مبهم اما قابل حدس را شکل می دهند. تصویری که در آن ایران در سکوت کامل روی ساختار پرنده‌ای کار می کند که بتواند نقشه بازی را عوض کند. پرنده‌ای که شاید فعلا تنها در آشیانه‌های بسته و شبانه‌های سکوت‌آلود دیده می شود، اما اگر روزی پرده از آن کنار برود، احتمالاً یکی از مهمترین نقاط عطف تاریخ هوانوردی نظامی ایران خواهد بود. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.